امروز اومدم با زبان خیلی ساده از ولاک مسابقه خودآرایی که ما فقط نیم ساعت وقت داشتیم براتون بگم. اگر لنز میذارید حتما قبلش قطعه نفازولین بزنید که سفیدی های چشمتون سفیدتر بشه و خوشگل‌تر بشه. قبلش هم حتما پرایمر بزنید که اگه منافذ باز پوست دارید باعث میشه که پوستتون موقع کرم پودر زدن یک دستا خیلی خوشگل‌تر بشه. و همطور که میبینید من بیشتر سبک آرایشم بدون براش استفاده کردن شده استفاده کردنه و با دست خیلی راحت تر کنترل بیشتری دارم. برای بیرونی چشمتون یعنی گوشه خارجی چشمتون از سایه تیره استفاده کنید و به سمت بیرون تر بکشید، خیلی داخل چشمتون نکشید که چشمتون رو خیلی ریز و کوچیک نشون بده. از رنگ بنفش یه مقدار هم رو خود تیرگی که کشیدید بذارید، هم یه خورده به وسط تر چشمتون به رنگ صورتی روشن تر و به سفید، یعنی از تیره به روشن، همینطور هی سایه‌ای که هم رنگ هم هستن رو استفاده بکنید. زیر ابرتون هم رو حتما تو اون قسمتی که من گذاشتم سفید بکنید که باعث میشه چشمتون خیلی خوشگل تر بشه. بعد اینکه با کمی گوش بکن که مرطوب شد، همون سایه‌ای که بالا استفاده کرده تو زیر چشمتون استفاده بکنید، یعنی دوباره همین تر سفید صورتی و تیره. داخل چشمتون هم رو میتونید از مداد سفید استفاده کنید، دنبالای چشمم رو یه ذره به بیرون تر بکشید که باعث میشه چشمتون درشت تر بشه. اگر موژه میذارید حتما قبلش خط چشمتون رو بکشید و بدون خط چشم موژه نذارید، چون باعث میشه که چشمتون اینجوری خیلی خوشگل تر بشه. گوشای داخلی چشمم رو با همین خط چشم حالت یه مثلث خیلی کوچیک کشیدم و پرش کردم. بعد با مداد مشکی زیر چشممون رو پررنگ کردم. چشممون رو نه، چشمم رو پررنگ تر کردم که خیلی چشمم بعد پیدا کنه و خوشگل تر بشه. خلاصه اومده موجه بچسبونیم، دیدیم آقا سر چسبمون خوش شده و هیچ جوری باز نمیشه. بعضیشو خواستم که یه چسب موجه بهم بدن و تا قبل از اینکه برسه گفتم لاقل کانتور یه تیره و روشن ما استفاده کنم. این قسمت رو تیره تر کنید خیلی خوشگل تر میشه و این قسمت هایی هم که روشن کردم باعث میشه که بود پیدا کنه و صورتتون رو خیلی خوشگل تر و زاویه دار تر بکنه. چه از صدا گذاری من انشالله که خوشتون اومده باشه. خلاصه نگم ببینید چقدر چسب ریخت و بالاخره یه جوری اینا رو جمع و جورش کردم و اول وسط چشمتون رو بچسبونید، یعنی موجه رو وسط چشم بچسبونید، بعد انتها و ابتداش رو بچسبونید، اونم با گوش با فیکسش کنید که باعث میشه که راحت تر بتونه تمرکز داشته باشه تا با دست. خلاصه نگم براتون که دوتا دوربین جلو روم بود، چشم نمیدید، با یه اوضاعی من این موجه رو چسبوندم فقط. اگر موجاتون خیلی کمه حتما قبل از اینکه موجه بچسبونید ریمل بزنید. ریمل باعث میشه که هم بچسبه به موجه مصنوعی، هم که چشاتون رو مشکی تر کنه و خوشگل تر کنه. مواظب باشه دستاتون حتما تمیز باشه. قسمتایی که از تیره استفاده میکنه دور رو یعنی رو سایه‌ی روشن استفاده نکنید و همونطور که میبینید اینجوری بتونید اون هایلایت ها اون خطایی که ایجاد کرده تو با دستتون به صورت خیلی قشنگ پخش کنید که اصلا هیچ گونه خطی نداشته باشه و با دستتون هی محوش کنید. اینجا که میبینید یه ذره چون تیرگیام پاک شد دوباره از سایه مشک استفاده کردم و تمدیدش کردم. این قسمت هایی که سفید کردم باعث میشه که صورتتون خیلی خوشگل تر به نظر برسه. اگر چاق هستید میتونید با همین روش گونه‌هاتون رو کوچیک‌تر کنید، یا اگر لاغر هستید میتونید اینجوری گونه‌هاتون رو توپل‌تر کنید. برای رژ لبم همینطور میتونید لباتون رو حالت قلوه‌ای تر بکشید، خیلی داخل لب نکشید، خیلی خارج از لب نکشید. پایین لب که حالت گرد بشه قلوه‌ای تر میشه، بالا حالت اینکه خط وسط لبتون از بین نبرد خیلی خوشگل تر میشه به نظر من. البته اینجا هی چک کردم که ببینم موجام خوب چسبیده یا نه، سایه‌ام سر جاش هست یا نه، جایی پاک نشده باشه و از رژگونه یه صورتی تر استفاده کردم. چقدر ممنونید از کلمه‌ای تر استفاده میکنم، اینا این اصطلاحات خودمه به خدا. بعد دوباره از این کانسیلر تیره استفاده کردم از روی پیشونیم و چونم باعث میشه که پیشونی کوتاه تر به نظر برسه بالا که تیره تر بشه و حتی از یعنی روی دماغتون هم باعث میشه که یه خط کانتور بیفته که بینیتون قلمی تر خوشگل تر به نظر برسه. بعد آخر کار دور از پودر سفید استفاده کردم برای زیر چشمم که باعث میشه که فاصله بین سایه و ابروتون بیشتر بشه و خیلی یعنی در هم نباشه با ابروتون و سایه‌تون.
اینجا از ژل ابر استفاده کردم که باعث میشه ابراتون لیفت پیدا کنه و خیلی فرم خوشگل تری به خودش بده. آقا من اسمش رو دقیق نمیدونم، فکر میکنم اسمش از این شاین باشه، شاین بهش میگن، نمیدونم چه شکلی. اینم باعث میشه که روی گونه ها، سر بینی، روی لبتون یا حتی پشت چشمتون که میکشید یه حالت یه برق خاصی بده و به خاطر اون برقی که داره حالت بود بهش میده و صورتتون رو توپل تر، به گونه‌هاتون رو برجسته تر، حالت لیفت تر میکنه. که اینم من از برای پشت چشمم، روی گونه و سر بینی و روی لبم استفاده کردم. و در آخرم ریمل زدم که اگر که موجه‌ای هستش که ریمل نخورده و خیلی زایی هست و به موجم نچسبیده بچسبه و پایین چشمم هم یه ریملی زدم که با نمک تر بشه. امیدوارم دوستش داشته باشین یارشو. خیلی فوری فوتی بود، خیلی خیلی عجله‌ای بود. ببخشید که من اینقدر تند صحبت کردم. انشالله که متوجه شده باشه تو به کار بیاید. خیلی راحته، فقط کافیه که تمرین کنه تو خونه و بتونه آرایش خوبی داشته باشه.